تو کی اومدی؟ خانم من که خیلی وقتی اومدم. شما دیر بیدار شدین. دیشب سردرد داشتم، نتونستم بخوابم. غذا درست میکنی؟ خانم بزرگ گفته که از امروز من غذا بپزم. علی آقا دستپخت شما رو دوست نداره؟ چون خودمو دوست نداره دستپختم هم دوست نداره. شایدم من خوب غذا درست نمی کنم. خانم جان، مادر بزرگم همیشه میگه که زن حالش بستگی به رفتار طرف مقابلش داره. اگه شوهرش باش خوب باشه و اونو تاج سرش کنه، پس زن حالش خوبه. ولی اگه همون آدم دنبال عیبهاش بگرده، حتما یه عیبی ازش پیدا میکنه. درست میگه. خانم جان، مردا رو فقط یه چیزی عوض میکنه، اونم بچه است. اگه شما بچه دار بشین، میبینین که علی آقا چقدر عوض میشه و بهتون محبت میکنه، چون بچه میتونه هر آدمی رو تغییر بده. باید با حنا خیلی جدی حرف بزنم. مدت زیادی از عروسیمون گذشته. اون باید یاد بگیره مسئولیت پذیر باشه. درسته بچه اون نادونه، ولی باید از راه درستی موضوع بهش بفهمه. یه لحظه شهرزاد داره زنگ میزنه. الو؟ حنا، تو کجایی؟ با سمین اومده بودم خرید. خب میتونستی به هم زنگ بزنی و خبر بدی. خب دارم میگم دیگه. زنگ زدم بهت بگم شب زودتر آماده شو که برای شام بریم بیرون. شما بیرون میخوریم؟ باشه من حاضر میشم. باشه خداحافظ. باشه فعلا.